امرالله صالح، امرالله ناصالح باید بگیم، نه صالح. صالح خب باید یک معنای دیگه می داشته باشه. صالح باید خائن معامله‌گر نمی باشه. این ناصالح سر میخورد، 100% سر میخورد. ناصالح خائن بود، جاسوس بود. خودش با زبانش اعتراف کرد که اجداد من کوچی است. پس از این آدم ها نباید توقع داشته باشیم اینا اسلام میشوند. حرفای من گویا خنجری است در قلب خائنان اصابت میکنه. در صفات خائنی نه است، خائنی نه است، من اینو میفهمم. ولی انشاءالله هر روزی که تیر میشود، هفته‌ای که میگذرد، ماهی که میگذرد، این خائنین را بیشتر معرفی میکنم، بیشتر معرفی میکنم.